با سلام و احترام خدمت بینندگان عزیز کانال فاطمه خانم. امیدوارم هر کجا هستین حالتان خوب باشد. از اینکه امروز هم با یک ویدیو جدید در خدمت شما هستم بسیار خوشحالم. به درخواست بینندگان عزیز امروز با نقد و تحلیل کانال چویل در خدمت شما هستم. کانال چویل با 299,000 مشترک و 1200 ویدیو یکی از قدیمی ترین کانال های یوتیوب در لردگان است که حدود 4 سال است فعالیت می کند. ابتدا یک نگاه به اولین فیلم کانال چویل و خانواده علی داشته باشیم. روزی که آنها در روستا زندگی می کردند و همه امکانات از جمله خانه زیبا و بزرگ، ماشین و لباس زیبا و امکانات خوب داشتند. همه در کنار هم خوب و خوش زندگی می کردند و زندگی ساده خود را بدون حواشی به نمایش می گذاشتند. در کارها همکاری می کردند. اما وقتی تعداد کانال‌های عشایری زیادتر شد و این صحنه‌ها تکراری شدند، آنها مجبور شدند به کوه بروند و در آنجا کلبه درست کنند. و سناریوهای جدید از جمله زن دوم و خشونت را وارد ویدیوها شود تا بازدیدها بیشتر شود و نظر بینندگان را جلب کند. در یکی از ویدیوها علی ادعا می کند که دیگر بچه دار نمی شود و مادرش گفته اگر بچه دار نشود خودکشی می کند که با مخالفت فاطمه همراه می شود. علی زن دوم خود را با اسم مهسا وارد ویدیو می کند. ولی مهسا خواهر علی است که برای ساخت سناریو و نقشه جدید وارد ویدیو شده است. همسر واقعی علی فاطمه است و فرزندان او نیز متعلق به خود علی و فاطمه هستند. این نقشه سازی کاملا ساختگی است و هدفش فقط جذب بازدید بیشتر است. در واقع مهسا متأهل است و همسر مهسا احمدرضا نام دارد و در کانال‌های دیگر نیز بازی می کند. علی به مهسا پیشنهاد داده که در کانالش نقش همسر دوم را بازی کند تا هم مهسا دیده شود و هم علی درآمدی را در آخر ماه به او بدهد و هم کانال علی جذاب‌تر شود. و این چادرها و کلبه‌ها محل زندگی واقعی علی و فاطمه نیستند. فقط یک محل برای فیلمبرداری و رسیدگی به زمینه‌های کشاورزیشان است. و این زمین‌های کشاورزی متعلق به علی و پدرش هستند. و در واقع آنها هم در روستا و هم در شهر خانه درست کرده اند. و این کلبه برای این است که بیننده تصور کند زندگی آنها عشایری و محروم است. و همین موضوع باعث جلب احساسات و بازدید بیشتر می شود. و ماجراهایی مانند زن دوم، درگیری‌های خانوادگی، قهرهای ساختگی و ازدواج‌های ناگهانی نقش‌هایی هستند که بینندگان را کنجکاو کند و بازدید بالاتر برود. ولی امروزه خیلی از بینندگان باهوش کاملاً متوجه شده اند که این موضوع یک نقش برای نمایش و بازدید است. علی واقعاً امروز ثروت خوبی دارد و دوست دارد زن دوم اختیار کند، اما با وجود همسر اول جرأت انجام چنین کاری را ندارد.
ولی این موضوع معمولاً در نسل‌های قدیمی‌تر اتفاق می‌افتاد و امروزه شاهد چنین اتفاقاتی نیستیم مگر به دلایل خاص. و یک زن جوان و سالم نمی‌تواند با چنین موضوعی کنار بیاید. و این نقش‌ها در یوتیوب جنبه نمایشی دارد، نه واقعیت. اما نقش زن دوم در کانال علی از 2 جنبه اهمیت داشت. اول اینکه ویدیوها جذاب‌تر شوند و یک موضوع جدید به وجود بیاید. دوم اینکه علی به بهانه قهر و اینکه زن دوم را به شهر میبرد، در واقع میخواهد برای ساخت ساز خانه دومش در شهر اقدام کند و به کارهای خانه رسیدگی کند و کارگران را مدیریت کند. مهسا هم به خانه خودش می رود چون شوهرش در امور خانه تنها است. و این کار باعث می شود تا مدتی فاطمه تنهایی در ویدیوها حاضر شود و بینندگان بیشتری جذب کند و فاطمه را به عنوان یک زن تنها در کوهستان جلوه دهد که مجبور است برای خرج خانه و زندگیش ماهیگیری و کارگری کند. در یکی از ویدیوها فاطمه از مسیری سخت و دشوار برای رسیدن به زمین کشاورزی و کار کردن عبور می کند. در حالی که می توانست از جاده‌ای که آنجا بود برود و هدفش فقط جذاب کردن ویدیو بود. اما نکته مهم این است که این زمین‌های کشاورزی متعلق به علی و پدرش هستند. در واقع فاطمه صاحب زمین است، نه کارگر آنها. اما در ویدیوی فاطمه وانمود می کند که یک زن فقیر است که دنبال کار می رود و از کارگران می خواهد اجازه دهند او کار کند و در پایان مبلغی پول به او بدهند. اما اینها فقط یک نمایش است. چون درآمد علی و فاطمه در یوتیوب ماهانه بالای $800 است. یعنی 5 برابر حقوق ماهانه یک کارگر. ما ویدیوی اول علی را تماشا کردیم و زندگی آنها نیز الان نگاه می‌کنیم. یعنی آنها نسبت به 4 سال پیش بسیار فقیرتر شده اند. چیزی عجیب و غیر قابل باور. و این افراد سالهاست که با نقش سازی و داستان پردازی کانالشان را بالا برده‌اند و باعث افزایش بازدید و درآمد بالا شده‌اند. کانال هایی که معمولاً بازدید بالای 20,000 دارند درآمد خوبی دارند و نیاز به کمک کردن ندارند. همین که ویدیوهای آنها را تماشا می کنید و لایک می کنید کمک بزرگی به آنها است. و اگر قصد کمک دارید به عشایر واقعی مخصوص آنهایی که بازدید کمتری دارند کمک کنید. چون آنها حتما زندگی سختی داشتند که به سراغ یوتیوب آمدند. اما کانال های عشایری چگونه وجود آمدند؟ و چه کسی این کانال ها را ایجاد کرده است؟ در روزی که شخصی از مناطق شمالی کشور وارد منطقه دودرا یعنی دور افتاده ترین روستای لردگان می شود و خود آن شخص در یوتیوب نیز فعال بود. او با دیدن نحوه زندگی مردم دودرا مانند کشاورزی و دامداری و زندگی ساده آنها به یکی از ساکنان دودرا به نام مسعود حسینپور پیشنهاد داد که از زندگی خود فیلم بگیرد و در یوتیوب منتشر کند تا بتواند درآمد خوبی کسب کند. و مسعود حدود 2 سال بدون اینکه ایده کاری در یوتیوب را به کسی بگوید به درآمد خیلی زیادی دست یافت. اما کاملا تصادفی و ناگهانی راز کانال یوتیوب مسعود فاش می شود.
پس از آن تعدادی از خانواده‌ها شروع به فیلمبرداری از زندگی عادی و مشکلات خود کردند. و بینندگان نیز از دیدن آنها لذت می‌بردند. از جمله دوشیدن گوسفندان، نان پختن و کشاورزی. اما در ابتدا تعدادی از مردم به آنها می‌خندیدند و آنها را تمسخر می‌کردند. از اینکه زنان آنها جلوی دوربین ظاهر شود، این یک خط قرمز برای آنها بود. حتی در 20 فیلم اولی بعضی کانال‌های قدیمی حتی یک زن حضور نداشت. ولی کم کم اتفاقاتی افتاد که آنها از نشان دادن زندگی واقعی خود فاصله گرفتند. امروزه ویدیوهایی را می‌بینیم که زن را به دار می‌آویزند و او را کتک می‌زنند. یا خشونت در فیلم‌ها به قدری زیاد شده که بینندگان را تحت تاثیر قرار می‌دهد. و واقعاً پول و طمع آدم‌ها را تغییر داده. و امروزه چیزهایی که قبلاً پیش مردم منطقه ما خط قرمز بود، بسیار عادی شده است، حتی فراتر از عادی. و این اتفاقات به مرور زمان باعث ناآرامی‌های اجتماعی در منطقه می‌شود و باعث بدآموزی برای کودکان می‌شود و باعث می‌شود مردم دنیا ایران را اینگونه بشناسند، در حالی که اینها بخش کوچکی از جامعه ایران هستند، حدود 100 خانواده. امروزه مسعود ثروت زیادی دارد، از جمله یک نمایشگاه ماشین لوکس در تهران و یک ساختمان 46 واحدی در شهر اصفهان. شاید امروز باید بگویم که کاش ایده مسعود هیچ وقت افشا نمی‌شد. کاش هیچ وقت آن شخص وارد دودرا نمی‌شد. یا کاش فیلم‌های عادی بازدید بیشتری داشتند. درست است که این ایده افراد زیادی را از فقر نجات داد، ولی باعث شد که آبروی یک کشور و یک منطقه در این شرایط سخت زیر سوال برود. دوستان عزیز، هدف ما در این کانال این است که حقیقت را روشن کنیم و اجازه ندهیم که افراد با نقش‌های ساختگی با احساسات مردم بازی کنند. و در واقعیت هیچ کدام از این نمایش‌ها اتفاق نمی‌افتد و همه اینها نقش‌های ساختگی هستند. بینندگان کانال‌های مختلفی را برای بررسی پیشنهاد دادند. از همه عزیزان می‌خواهم صبور باشید، چون این کار بسیار سخت و پیچیده است و نمی‌خواهم دروغی به بینندگان بگویم. باید تحقیق و پرسجو کنم. از همه بینندگانی که ما را تماشا کردند بسیار ممنونم. من اینجا ایستاده در کنار شما هستم تا حقیقت را روشن کنم. روز و شب خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.